دوستان، امروز آموزش یک پنیر خوشمزه، سفید، تازه و نرم رو براتون دارم. در ایران این پنیر معروف به پنیر سفید یا پنیر روزانه یا پنیر صبحونه هستش. در این آموزش من با یک تیر 2 نشون میزنم و از لخته های پنیر به دست اومده 2 نوع پنیر درست میکنم: پنیر پرچرب و پنیر کمچرب. هر 2 پنیر هم محصول لخته های پنیر یک قابلمه هستش. حالا چطور ممکنه این اتفاق بیفته؟ رازش در غیر هموژنیزه بودن شیر هستش. گفتم که وقتی شیر هموژنیزه میشه، چربی شیر به طور یک نواخت در تمام شیر پخش میشه و در شیر غیر هموژنیزه چربی در شیر پراکنده است. وقتی شیر مدتی در یک جای ساکن بمونه، چربی یا همون خامه شیر روی سطح شیر میاد. پس برای این پنیر شد شیر پاستوریزه غیر هموژنیزه. کسانی هم که فقط به شیر پاستوریزه و هموژنیزه دسترسی دارند میتونن فقط یک نوع پنیر، اونم پنیر پرچرب رو درست کنن. حالا با توضیحات بیشتر موقع درست کردن پنیر بهتر متوجه میشید. اگر هم خواستید پنیر به کلی کم چرب باشه، میتونید از شیر پاستوریزه هموژنیزه کم چرب استفاده کنید. هیچ اشکالی نداره. من هم در پنیر کاتج دیدید از همین نوع شیر کم چرب پاستوریزه هموژنیزه استفاده کردم. من اول میخوام یک توضیح در مورد شیر خام بدم. این که میگم شیر درجه 1 شیر خام و شیر غیر هموژنیزه هستش، یا اینکه من پنیرهای کهنه رو با شیر خام درست میکنم. ببینید، پنیری که از شیر خام استفاده میشه شیریه که باید حتما استانداردهای خیلی خیلی بالا داشته باشه و باید شیری باشه که در واقع در همون روز این شیر دوشیده شده باشه، یعنی شیر تازه باشه، شیر همون روز باشه. شیر خامی که از شب قبل مونده باشه برای درست کردن پنیر نیست. میشه باهاش شیر ترش درست کرد و برای استارتر پنیر ازش استفاده کرد. میشه جوشوند باهاش ماست درست کرد یا پنیرهایی که با شیر پاستوریزه درست میشه. پس به این نتیجه رسیدیم که اگر پنیر با شیر خام درست بشه باید تازه باشه. اینم توجه داشته باشید، شیر خام مزایا و معایب خودشو داره. از مزایاش اینه که شیر خام حاوی آنزیم ها و پروبیوتیک های فعال هستش و حتی به خاطر داشتن آنزیم لاکتاز برای کسانی که در هضم قند شیر مشکل دارن نفخ میکنن خیلی مناسب تره و حتی کسانی که آلرژی دارن. ولی در عین حال شیر خام میتونه حاوی باکتری های بیماریزا باشه که در شیر پاستوریزه این خطرات از بین رفته. ولی باز همین شیر پاستوریزه میتونه برای بعضی افراد التهابزا باشه تا جایی که بعضیا مشکلای پوستی پیدا میکنن و کسانی که مشکل لاکتوز دارن. پس نتیجه میگیریم که من نمیتونم به شما بگم که شیر خام خوبه یا بده. من فقط کاری رو که خودم انجام میدم میگم. خوشبختانه همه پنیرها رو میتونیم با شیر پاستوریزه هم درست کنیم. فقط مشکل در هموژنیزه شدن شیر هستش. در پنیرهایی که کهنه میشه شیر باید غیر هموژنیزه باشه، وگرنه مشکلی در پاستوریزه شدن شیر وجود نداره. حالا بریم ببینیم که این پنیر خوشمزه رو چطور باید درست کنیم. این دفعه از شیر پاستوریزه غیر هموژنیزه استفاده کردم، چون که گفتم در شیر غیر هموژنیزه چربی ها یا همون خامه شیر به راحتی از شیر جدا میشه و روی سطح شیر میاد.
برای همین هم وقتی که شیر لخته شد، چربی شیر روی سطح شیر لخته میشه و من خیلی راحت لخته های خامه‌ای رو از شیر میتونم جدا کنم و با لخته های زیری که در واقع کم چربه لایه لایه قاطی کنم و نتیجه میشه یک پنیر لایه کم چرب و پرچرب که در واقع یک پنیر پرچرب حساب میشه و هر چی که داخل قابلمه باقی میمونه میشه پنیر کم چرب، چون که دیگه چربی زیادی داخلش وجود نداره. شیر باید مثل همیشه گرم باشه، دمای 32 تا 35 36 درجه سانتیگراد. برای اضافه کردن مایع اسید لاکتیک یا همون استارتر این درجه خوبه. این استارتری که من استفاده میکنم برای خودش شده یک معجونی. فکرشو بکنید در این شیشه شیر ترش شده هست، ماست موسی و نخود پروبیوتیک هم هست. کره درست کرده بودم، دوغ کره خیلی ترش و فعال و خوشمزه بود، اونم اضافه کردم. شما هر نوع استارتری که در دسترستون دارید استفاده کنید. فقط مهم اینه که ببینید در فیلم میبینید فعال باشه. و اینم بگم وقتی که مخلوط همه چند نوع محصول پروبیوتیک که باشه، نوع باکتری ها میتونه مختلف باشه، میتونه خیلی مفید باشه. در نتیجه میتونه یک پنیر پروبیوتیکی خیلی خوب و خوشمزه به دست بیاد. مخصوصا برای پنیرهایی که کهنه میشن خیلی خوبه، در دراز مدت تاثیر خیلی خوب در پیچیدگی طعم پنیر میذاره. مثل همیشه از کلمم و کیسه آب گرم استفاده میکنم. کسانی که در محیط گرم زندگی میکنن دیگه لازم نیست از کلمن و کیسه آب گرم استفاده کنن. توصیه من اینه که حتما یک کلمن یا یخدون تهیه کنید، نه اینکه فقط برای درست کردن ماست یا پنیر باشه. داشتن کلمن در ماشین خیلی ضروریه. دیدم بعضیا میرن خرید مواد غذایی مثل گوشت، ماهی، لبنیات میذارن پشت ماشین، میرن دنبال کارهای دیگه، چند تا کار دیگر هم انجام میدن تا این مواد غذایی داخل یخچال بشه. چند ساعتی طول میکشه. شاید فکرشو نکنید. حالا فرق نمیکنه در تابستون یا در زمستون، در محیط گرم و مرطوب ماشین چقدر میتونه رشد باکتریای مضر سریع اتفاق بیفته. حالا در گوشت چرخ کرده و ماهی که خیلی سریعتر هم این اتفاق میفته. همینطور در غذاهای پخته، در مواد غذایی یخزده، بدتر از همه بستنی یک محیط خیلی شیرین داره و باکتریای بدم که در این محیط ها خیلی سریع رشد میکنن. بعد هم بستنی رو دوباره داخل فریزر میذاریم که یخ زده بشه. باکتریام در فریزر از بین نمیرن در سرما، فقط دیگه فعال نیستن. همین که در محیط قرار بگیرن دوباره فعال میشن. بعد از خوردن هم که دیگه خودتون میدونید چه اتفاقی میفته. حالا ما به فکر خطر تب مالت در شیر خام هستیم. کسانی که خارج از ایران زندگی میکنن میتونن یخدون رو از آمازون در سایزها و شکل‌های مختلف تهیه کنن. در ایران هم به همین شکل. یک نوع پارچه‌ای من سالها پیش از آمازون تهیه کردم. نوع پارچه‌ایش کار دست خانم‌های آفریقاییه که خب به این ترتیب یه درآمدی برای خودشون دارن. حالا در ایران هم خانم‌هایی که کار خیاطی رو بلدن میتونن خیلی راحت نوع پارچه‌ای رو خودشون بدوزن با استفاده از پارچه‌های اضافه، پشم شیشه داخل پارچه رو پر کنن و یک کلمن دستی خونگی درست کنن.
بعد از گذشت 1 ساعت که شیر کمی تخمیر شد، دمای شیر رو کنترل کنید که برای اضافه کردن مایع شیردان نباید شیر دماش زیر 30 درجه سانتیگراد باشه. 34 تا 36 درجه عالیه، ولی اگر 32 یا 33 درجه هم بود اشکالی نداره. لازم نیست که حتما دوباره شیر رو گرم کنید. مقدار و اندازه مایع پنیر در نوع پنیرهای نرم صبحونه خیلی مهمه. باید از مقدار خیلی خیلی کم استفاده بشه. در نوع پنیرهای سفت قبلا گفتم برای هر لیتر 50 گرم مایع پنیر استفاده میشه. در این نوع پنیر نرم برای 4 لیتر شیر فقط 25 گرم مایع پنیر استفاده میشه، چون هدف به دست آوردن یک لخته نرم، لطیف و خامه‌ای هستش. برعکس پنیرهای سفت که باید لخته ها سفت و پایدار باشه. ملاقه من 50 گرمی هستش که نصفش میشه 25 گرم به شیر اضافه میکنم. به مدت 30 ثانیه به آرومی هم میزنم. 1 آن همزن رو در وسط شیر نگه میدارم تا حرکت شیر کمی ساکن بشه. بعد هم داخل کلمم میذارم به مدت 7 ساعت تا شیر هم تخمیر و هم لخته بشه. این فرایند خیلی آروم شکل میگیره و لخته شدن شیر نمیتونه در عمل تخمیر مشکل ایجاد کنه، چون مقدار مایع پنیر که اضافه کردم خیلی کمه و آنزیم داخل شیردان نمیتونه خیلی سریع عمل کنه و شیر رو لخته کنه و برای همین هم عمل تخمیر و لخته شدن به آرومی با هم شکل میگیره. بعد از گذشت 7 ساعت من کار پنیرسازی رو شروع میکنم. اگر شما دوست داشتید که این مدت رو طولانی تر کنید، دیگه از کلمم و کیسه آب گرم استفاده نکنید. بذارید که شیر در محیط اتاق مثلا به مدت 12 ساعت تا 14 ساعت در دمای اتاق تخمیر بشه و عمل لخته شدن شکل بگیره. میبینید که چربی شیر روی سطح شیر اومده. با چاقو پنیر رو چند تا برش میزنم تا کمی آبش جدا بشه. برای پنیر لایه کم چرب و پرچرب که گفتم، با قاشق میام روی لایه چربی رو کنار میزنم تا به زیر اون لایه پنیر کم چرب برسم. از پنیر کم چرب بر میدارم، داخل قالب میریزم. پس شد لایه اول پنیر کم چرب. حالا سعی میکنم از پنیر پرچرب لایه رویی با قاشق بردارم و روی پنیر کم چرب بذارم. پس پنیر پرچرب شد لایه وسطی. حالا برای لایه رویی، لایه آخر، از شیر کم چرب از پنیر کم چرب بر میدارم و روی پنیر پرچرب میریزم. در واقع شد 3 لایه پنیر کم چرب، پنیر پرچرب و روش پنیر کم چرب. لایه پرچرب باید در وسط قرار بگیره که جاش خوب نرم و گرم باشه، خطری تهدیدش نکنه، چون امکان داره وقتی آب پنیر داره میره چربی هم باش خارج بشه. پس به این شکل پنیر رو در قالب میذاریم. ببینید این مهم نیست که شما شکل قالبتون به چه شکلیه، به چه اندازه‌ایه. شما میتونید حتی از قالب‌های پلاستیکی، آبکش پلاستیکی سوراخ‌دار استفاده کنید، یا اینکه قوطی‌های ماست پنیر رو خودتون سوراخ کنید استفاده کنید، یا اینکه در آخر هیچ کدومشون از پارچه نخی
استفاده کنید و پنیر رو به همین شکل در پارچه بذارید، به شکل گرد، خیلی زیبا هم در میاد. اون یکی قالب رو هم به همین شکل پر میکنم. حالا دیگه تقریباً همه چربی های روی پنیر رو در 2 قالب جا دادم و پنیر باقی مونده در ظرف هم دیگه چربی آنچنانی نداره. داخل یک پارچه نخی تمیز میریزم و میذارم به مدت 17 ساعت در محیط اتاق بمونه تا هم آب پنیر خارج بشه و هم اینکه یک تخمیر دوباره هم انجام بشه و پنیر طعم و شکل واقعی خودش رو بگیره. روی سطح پنیر قالبی رو کمی نمک پاشی کنید و یک پوشش هم روش بذارید.
خب روز بعد پنیر پرچرب و کمچرب ما آماده شده برای کارهای بعدی. آب پنیری که از روز قبل از پنیر به دست اومده رو بذارید در کنار پنیر در همون دمای اتاق تخمیر بشه. شاید بهش احتیاج پیدا کردیم. بافت پنیر کیسه‌ای بسته به این که چند ساعت چکیده شده باشه میتونه سفت یا نرم باشه. ما اینجا میتونیم با آب پنیر بافت پنیر رو تنظیم کنیم. شما مجبور نیستید حتما از آب پنیر استفاده کنید. میتونید از خامه مایع یا حالا هر نوع خامه‌ای که دارید یا خامه ترش استفاده کنید که خیلی هم خوشمزه میشه. ولی به نظر من طعم این پنیر کمچرب با همین آب پنیر کمچرب بی‌نظیر میشه. بافت این پنیر به خاطر اینکه آب و چربیش کمتره یه بافت یک دستی نداره. شما میتونید از گوشت‌کوب برقی کمک بگیرید یا همون بلندر، ولی من این کار رو انجام نمیدم. به نظر من همین بافت سنتی خیلی هم زیباست. این کار رو میذاریم برای پنیر کوارک و فیلادلفیا. الان این پنیر به همین شکل بدون اضافه کردن هیچی خیلی خوشمزه است. دیگه نمک و فلفل که بهش اضافه بشه با یک تیکه نون داغ به نظر من از یک پرس چلو کباب هم خوشمزه تره. ولی باز من به شما نشون میدم که میتونید این پنیر رو از شکل ساده به شکل شکیل‌تری در بیارید. اگر از سبزیجات تازه مثل پیاز کوهی، پیاز قرمز، فلفل تازه قرمز میتونه تند باشه، موسیر یا سیر تازه، سبزیایی مثل خالواش یا نعنای تازه استفاده کردید، بهتره که یه مقدار کم درست کنید که زود خورده بشه. دیگه حالا طولانی داخل یخچال نگهداری نشه. ولی اگر از سبزی‌های خشک، ادویه‌های خشک استفاده کردید مشکلی ندارید. میتونید طولانی تر در یخچال نگه دارید. حتی میتونید بعد از زدن ادویه و سبزی‌های خشک کمی نمک و فلفل به شکل گرد در بیارید، داخل یک شیشه تمیز بذارید، با روغن زیتون پر کنید و در یخچال به مدت خیلی طولانی تر نگهداری کنید. این هم یک عقیده و فکر خوبیه برای نگهداری طولانی تر این پنیر. حالا نوبت پنیر پرچربه که روی بشقاب برگردونده بشه. به خاطر بافت نرم و خامه‌ای که این پنیر داره
باید این کار کمی با لطافت انجام بشه. ببینید پنیرهایی که در فیلم‌های قبلی دیدید ما چند بار پنیر رو برمیگردونیم تا آبش خارج بشه، در این پنیر این کار رو انجام ندادیم چون اصلا نمیشه. بافت خیلی نرم و لخته ها خیلی لطیف و نرم هستش، یعنی این کار رو نمیتونیم انجام بدیم، پنیر اصلا پاشیده میشه. روی این پنیر شکل صاف و یک دستی داره. زیر پنیر هم به خاطر اون نرم بودنش یا اون قالبی بسته به نوع قالبی که استفاده کردیم، چه سوراخ‌هایی داشته باشه، سوراخ بزرگ باشه، ریزتر باشه، کمی اون زیر پنیر ناهموارتر از سطح پنیر میشه. برای همین هم من با احتیاط پنیر رو روی کاغذ روغنی برگردوندم و بعد همونطور که در فیلم دیدید روی بشقاب برمیگردونم. اینطوری سطح صاف روی کار میاد که زیباترش میکنه. بافت پنیر هم که دیدید چه بافت نرم و خامه‌ای داره. دیگه این پنیر لازم نیست نمکی بیشتری اضافه بشه، همون مقدار نمکی که در ابتدا اضافه کردیم کافیه. بعد هم میتونید این پنیر رو با عسل یا با سبزیجات تازه سرو کنید. به هر دو شکل خیلی خوشمزه است. یه نکته مهم دیگر رو باید اضافه کنم. کسانی که به شیر غیر هموژنیزه دسترسی ندارن از شیر هموژنیزه استفاده میکنن، هیچ اشکالی نداره. فقط یک نوع پنیر به دست میارن. حالا بسته به نوع درصد چربی شیر میتونه پنیر کم چرب یا پرچرب باشه. فقط توجه کنن به جای 25 گرم مایع پنیر شیردان برای 4 لیتر باید از 50 گرم مایع پنیر استفاده کنن. دوستان، همونطور که میدونید و میبینید مطالب دقیق و ارزشمندی رو که من در این کانال آموزش میدم به قدری از نظر کیفیت و دقت بالاست که شما در هیچ کجای این دنیای مجازی، در کتاب‌ها، حتی کلاس‌های پولی نمیتونید پیدا کنید. شما همیشه نشون دادید که چقدر از مطالب و آموزش‌ها استفاده می‌کنید و حتی بعضی از دوستان به قدری از مطالب وبلاگ من در گذشته بهره بردن که خودشون دست به کار شدن و بدون کسب اجازه از من این مطالب بروز و منحصر به فرد رو در دنیای مجازی، در اینستاگرام، در کانال یوتیوبشون آموزش دادن و الان من بعد از اونها همون کسی هستم که آموزش‌های خودم رو دارم به شکل نوینتری، متفاوتتری آموزش میدم. کاش بتونیم با کمک هم یک دنیای آموزشی جدید و بهتری بسازیم، جایی که همه چیز به درستی به اشتراک گذاشته بشه، حق هیچ کسی ضایع نشه. هدف من همیشه چه در وبلاگم چه در کانالم دادن آموزش‌های شفاف با دقت و درست به شما بوده. امیدوارم که شما هم در این مسیر سهمی داشته باشید و با گذاشتن نظرات و کامنتاتون این مسیر رو پررنگ‌تر کنید. تا بعد دوستان.